در سال سیس اینمی سیو سریع است F12 شارتکتش بود. ما میخوایم به یک فایل به یک نام دیگه ذخیره شود F12 است F12. خب بعدا پرینت خیلی ساده است. پرینت پیش از اینکه پرینت بگوییم یک اوپن را میگوییم. اوپن ایتماناک شارتکتش کنترل او است. کنترل او. اگر شما از کیبورد اندمی صفحه کنترل او را فشار بدین یعنی کنترل او اشتباهش کنترل پی شد. کنترل او یعنی اوپن. یک فایل باز کو که در صفحه دسکتاپ ذخیره است. ما میگیم همون کامپیوتر آفیس باز شود. یا میریم از اینجا نوتی درس شما رو باز نیم مین لیسن را نه میگیرین اوپن سعی کنید همون نوت در اینجا باز میشه. این نوت را چی رقم باز کردین؟ کنترل او. اگر بخوایم همین پرینت شود چاپ شود ما میخوایم همین کتاب چاپ شود فعلا پرینتر وصل است شما کنترل پی شما اینی صفحه پرینتر است. امیر سره تشریح نمیخواد. اینی ساحه نمایشه یا پریویو یعنی نمایش. این دمینجا نشان میده که در ورق شما A4 اگر چاپ هم شود این می رقم نمایش داده میشه. آیا قبول دارین؟ سیز اینی پریویو است. این خودش میاد دیگه. شما چیکار کنید پرینتر اگر کلیک کنید پرینت میشه. یک نفر میگه امزی کتاب ما 2 دانه چپتر کار داریم. چند دانه؟ 2 دانه. و اینجا تایپ میکنه 2 یا از اینجا اون بٹن رو 2 جور میکنه چند؟ 2 یا خودش از کیبورد تایپ نه 2 یا 20 دانه چپتر. چند دانه؟ 20 دانه یا 2 دانه. میگیم 2 دانه پرینت شود. سعی کنید به ترتیب این گزینه ها رو تشریح نم. با دقت سعی کنید در پرینت چی معنا و پرینترهای شما اینی لیستش است. آر پرینتری که وصل باشه یعنی سافتویر داره. سافتویرش در کامپیوترش نصب باشه اون مو زمان پرینت میشه. به سافتویر پرینت نمیشه. سافتویرش اینجا لیستش میاد. خب نام پرینتر در لیست میاد. شما میایین در all print. اینی گزینش خیلی جالب است. با دقت سعی کنید ما تشریح کنم. گفته print all pages. تمام pages. تمام صفحات زیر چی کو؟ پرینت کو. اگر بگی فقط صفحه فعلی معنیش همیه. خب اگر بگین print current page این می صفحه تانا چاپ میشه دیگهش چاپ نمیشه. شما اگر جای میری میگی یک دانه کتاب 20 صفحه‌ای دارم فقط صفحه دومش را چاپ کو. صفحه چندم شده؟ صفحه دوم شده. از پایین اول انتخاب کن صفحه دوم را. این از اینجا صفحه چندمه؟ این از اینجا بین صفحه چندم؟ دوم. صفحه دوم همی است نه؟ میگم تانا صفحه 2 چاپ شود. این اینجا بیاین print all page نگویید فقط current page بگویید. current page. این ملک پرینتر را میگیم چند دانه از چاپ شود؟ 2 دانه، 3 دانه، 4 دانه. میگیم 6 نفر هستیم فقط صفحه دومش چاپ شود. بخش 6 نفر صفحه دومش چاپ شود. خیلی ساده. اینم اینجا چیکار نید؟ پرینت نید. این ملک پرینت بگویید پرینتر که وصل باشه چاپ میشه. فهمیده شد؟ خب بعد از او میایم در گزینه all pages. تمام صفحات شما چاپ شود. اگر کاستوم پرینت بگید اینی اگان گزینه است که کاستوم پرینت. کاستوم یعنی به دلخواه چاپ شود. سعی کنید کاستوم میگین مگه از صفحه چند تا چند. از صفحه چند تا چند. و انا راهنماییم کردنه. اما راهنماییش خواندیم. گفته پیجز از کدام صفحه تا کدام صفحه. ما میگیم از صفحه 3 تا صفحه 7 تا صفحه مثال 5. از صفحه 3 تا چند؟ 5. فقط از 3 تا 5 چاپ شود دیگهش چاپ نشود. ورق مصرف میشه نه؟ شما چیکار میکنید؟ میگین از 3 تا 5 چاپ شود. چند بار چاپ شود اون بالا انتخاب کردین. چند دانه؟ 6 دانه. 6 دانه از صفحه 3 تا 5. اول چی رقم چاپ شود؟ آره. سیس اینال ای کاستوم پرینت بود. و اینی گزینه های دیگه هم که آمده به نام داکومنت انفو اینی معلومات. خب اینایش دیگه او قدر ضرور و کاربردی نیست. فقط شما متن چی بخوانید چی معنا از خود خواندن چی معلوم است. سیس شما کور بخوانید دیگه همه چی حل است. سیس خود شما میتونید بگین. داکومنت انفو از list of markup خو مارکاپ بعدن کار نیم. استایل است اوتو تکست انتری است. اینایش اکثرا ما متوجه کار فانکشن از اینا نشدیم. اینا یک انفو یک معلومات است. اکثر از او در پرین لازم نیست. شما سعی کنید ما انزی لیست که پایین جدا کرده اینایش شما